बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुख फंक्शंस के कार को लगे हो तेरे दर्स की होगा शो फंक्शन जोड़ करे वहाँ की मैं लूप आखिस्ते हूँ आगे तम कीमतों और पास कर या बस स्विच या एफ एल्स दे के मैं होगा कहा होगा स्विच किम कार करे हो कीमतों और लेगल सही शो नन मुगा रिटर्न माने कार को रिटर्न माने मख के मुल्क खबर करे वा नन लग नूरे खबरें हम पे को अमुंग नन दो फंक्शन है जोड़ो गोरे कचेर तजरा शा मिसाल खबर है तो लिखा वाइड नो वाइड समाना लरी चिदा फंक्शन चिशा रिटर्न का वाला नशी रिटर्न माने पोएगे तासो मिसाल जदे तराजमा और तम चे एंड a is equal to 1000 एंड b is equal to 2000 and एंड c equal to a plus b सही जो उस वाड़म यो खुदा फंक्शन पखपल माने मात्र दे नतीजा प्रिंट की लाइक जरा शमरता मुझे सी माता प्रिंट का सी जवाब बताता प्रिंट किया फंक्शन मुंगा दलता पर मेन फंक्शन के कॉल बाय को शो एंड देन दा कॉल शी क्लास कॉलेज दा फंक्शन कॉल कम दा फंक्शन दा टोल करनो तर सर कई अमु ता नतीजा प्रिंट कई क्लास कंपाइलर खुदा फंक्शन यवाज कार कई यानी पखपला टोल कार तर सर कई मुंग ता बिरता से जवाब न राली की बिरता تشي ريترن كوي تغييرات نشر راوستلای صحیح ده مین فنکشن یې نشي راوستلای اوس غواړم دغه جواب چې په سی کې ذخیره شوی دی دا بیرته چاته ولېږي چې فنکشن کال شوی او فنکشن په مین فنکشن کې کال شوی ولې ریټرن کو دغه جواب بیرته مین فنکشن کې چې فنکشن کال شوی هغه ته ریټرن کی تر څو موږ هغه جواب باندې چې سی ده یعنی د سی قیمت چې د ا او د بی مجموعه ده هغه باندې نور عملیه تر سره کوو د لپاره موږ دا ریټرن کوو نو فنکشن کولای شي چې یو عملیه تر سره کی هغه جواب بیرته ماته ریټرن کی چې ته ما کال کړه هغه فنکشن اوس زرا اعظم د ورډ په ځای باندې کشه ته فنکشن مخکې ورډ لیکل شوی د دې مطلب دا دی دا فنکشن شي ریټرن کولای نشي ورډ ده this function cannot return any value کشه تاسو غواړئ دا چې ریټرن کی نو بیا به ریټرن ټایپ یعنی انټیجر ورته ولیکي او بیا د شو فنکشن نوم شو په نوم باندې د فنکشن نوم شو دې مطلب دا دغه فنکشن شو په نوم باندې په انټیجر قیمتونو باندې عمل تر سره کوي او بیرته په سی کې جواب ذخیره کوي هغه سی چې دا غواړي بیرته ریټرن کې چیرته چې همدا فنکشن کال شوی اوس سره کوم معلومات باندې عمل اجرا کوي انټیجر دی ټول نو زه ورته چې بیرته دی انټیجر ریټرن کی په انټیجر قیمتونو باندې صحیح ده عمل تر سره کوي نو بیرته چې ریټرن کوي انټیجر به وی کنه نو زبره شندل د ورته ولیکم چې ریټرن یعنی خپل سی اوټ کوم ما دی فنکشن د موبایل چې دلته ز سی اوټ نه لیکم بلکې دا سی بیرته ریټرن کا سی کې شری ا او د بی مجموعه ده چیرته به ریټرن کیږي چیرته چې دا فنکشن کال شوی او دا فنکشن همیشه په مین فنکشن کې کال کیږي اوس کله چې دا فنکشن کال کم سبا وکي دا فنکشن باندې واک شي دا ټول کارونه به تر سره کی د دې جواب راو باسي سی کې به ذخیره شي سی به ریټرن کی دغه کی دې مطلب دا بیرته جواب ما د دل تر لیکل کی زموږ هغه سی قیمت چې دا هغه په دغه ذکر ده او زه کولای شم بیرته په مین فنکشن کې سی آوټ کم زه ورته وایم کله چې فنکشن کال شو عمل اجرا شو بیرته یو قیمت راغی هغه پرنٹ کوس زه کمپایل رن کوم تاسو ته به سی مجموعه وخی دغه پرنٹ دغه سی اوټ دغه ریزلټ چا مونږ ته وخوده مین فنکشن مونږ ته وخوده ځکه بیرته قیمت ریټرن شوی د شو فنکشن لخوا زه کولای شم او خط طریقم د سره چې زه یو بل ویریبل واخلم په هغې کې دا ذخیره کم یعنی بیرته راغلی قیمت ریټرن شوی قیمت ما بیرته په یو ویریبل کې ذخیره کړ اوس زه لاندې راځم بیا سی اوټ ورته لیکم یا داسې ورته لیکم اوس چې ګوره بیرته ټوټل مساوي دی ټوټل منفي مثال خبرې 400 صحیح شو یعنی فردر آپریشن ما ور باندې پرفارم دې مطلب دا نه کله چې ما دا فنکشن کال کړ دې قیمت ما ته ریټرن کړ قیمت ما په ټوټل کې ذخیره شو هغه ټوټل نه ما څو کړل 400 مې منفي کړل 400 بیرته مې ذخیره کړل په ټوټل کې نو وګورئ ریټرن کولو سره ما وکړای شوی چې یو بل عملیه اجرا کوم نو سی اوټ ته راشو سی اوټ کې وزده سی ورته وایم چې ټوټل اوس ماته پرنٹ جواب یې سو راځي ټول فنکشن ته وګورئ اول
آفرین. ببین وقتی ما فانکشن کال کردیم چی شد؟ این فانکشن اجرا میشه نه اکزیکیوت میشه. ایره قیمت میده 1000، قیمت بی است 2000، 1000 جمع 2000 3000 میته ذخیره میشه در سی. پس سی برای ما ریترن کرد دینم اینجا. ما امو 3000 که پس آمده امو قیمتی که برای ما برگشت داده اون ما در وریبل توتل ذخیره کردیم. از او وریبل که توتل است که 3000 داخل از ذخیره شده نه در توتل، از او ما 400 منفی میکنیم. پس هر چیزی که میمانه این 3000 منفی 400 2600 پس ذخیره میشه در توتل و توتل سی اوت شد. فهمیده شد؟ یعنی ما از این فانکشن یک چیز پس به دست آوردیم، اما قیمتی که خودش نمی دو قیمت ها را جمع کرد ذخیره کرد در سی و سی را پس برای ما برگشت داد. این ما میگیم ریترن میکنه. یعنی وقتی که این فانکشن بالای قیمت ها عمل اجرا میکنه پس جواب برای ما روان میکنه، پس برگشت میده در مین فانکشن جایی که فانکشن شو کال میشه. پس همون قیمتی که آمده ما را پس در یک ویریبل ذخیره کرده. اتو فکر کنین که مین فانکشن نمیتونست که دو قیمت ها را جمع کنه. از اینمی مین فانکشن از طریق شو فانکشن اینمی اعداد دو قیمت ها را جمع کرد، پس جواب به دست آورد. از او جواب آل میتونه بعد از مجموعه دو اعداد یک عدد از او یک قیمت از او منفی کنه. خلاص فکر کنین که مین فانکشن جمع نمیتونست، منفی میتونه. جمع از طریق شو فانکشن انجام داد، درست؟ و منفی خودش انجام داد. آسان است؟ خب کلیر؟ بالکل میتونین جمع کنید، مشکلی نیست. جمع منفی ضرب تقسیم هر چیز کلام میتونه، هیچ مشکلی نیست. خب یک پروگرام شما بسازین، درست است؟ از اینجا قیمت ها روان کنین، برایتان فیصدی رو معلوم میکنه، فیصدی رو پس برگشت بده. به ایمانا که مین فانکشن نمیتونه، خب میتونه، خب ما تو میگیم صحیح است که فکر کنیم مین فانکشن نمیتونه که فیصدی رو معلوم کنه، فیصدی یعنی میشو فانکشن معلوم کنه پس برگشت بده. در اینجا باز کندیشن اپلای کنین if percentage is greater than or equal to 70. فهمیده شد؟ از اینجا ما توتال روان میکنیم، توتال مارکس شاید روان کنیم، 7.5 مارکس ما نمرات روان کردیم در شو فانکشن از او 7.5 فیصدی را معلوم میکنه، پس برای ما چی را برگشت میده؟ فیصدی. و برای فیصدی کدام را تایپ میگیریم؟ فلوت برای ما برگشت میده، پس او را ما ذخیره میکنیم در دیگه ویریبل، بالای اونم ویریبل آره شرط وضع میکنیم در اف اینمی فیصدی که برگشت داده شده بالای از ما شرط وضع میکنیم. ای فیصدی بزرگ مساوی به 70 است A گرید، اگر نه الزف داخلم الز. اینمی کار را اجرا کنین شما، درست است؟ شما را که انجام میتین مختلف قیمت ها روان میکنین پس برگشت میته. از این طریق شما میتونید فانکشن با درستگی بفهمین که چطور کار میکنه، چطور قیمت ها را برای ما برگشت میته. درست است؟ خب مثال ها زیاد هستند، شاید شما صدا مثال دی کار کنید. خب بیاین یک دیگه مثال کار میکنیم. باز ما یک اصطلاح استفاده میکنم که مین فانکشن نمیفهمم، به این معنی که مین فانکشن ما برای بدون از مین فانکشن به دیگه فانکشن نیاز داریم تا که کار اجرا کنه. خب یک مشکل است، مشکل اینجاست که ما دو قیمت ها روان میکنم با فانکشن شو یا با دیگه فانکشن. برای ما امو در دو قیمت ها مقایسه کنه هر دو را، هر قیمتی که بزرگ بود او را برای ما برگشت بده. درست است؟ یعنی برایتان میگه پروگرام نشته کو که در بین دو اعداد سه اعداد قیمت ها را مقایسه کنه، هر عددی که بزرگ بود او را پس برای ما برگشت بده. صحیح است؟ بین یک پروگرام رو بسازیم، بسیار آسان است، از طریق اف انجام میشه. خب اول بین یک فانکشن هم میسازیم در اینجا، برای یک نام میدیم مکسیمم. این یوزر دیفاین فانکشن است، ما ساخته میریم. درست است؟ کار فانکشن مکسیمم چیست؟ چی کار اجرا کنه برای ما دو قیمت ها را روان میکنیم. درست است؟ هر دو قیمت ها را با یک دیگه چیز کنه، مقایسه کنه، هر قیمتی که بزرگ بود پس برای ما برگشت بده در مین فانکشن. خب قیمت ها را ما برش روان میکنیم. از مین فانکشن بالکل
باید چی کنیم؟ نام فانکشن خود نشته میشه وقتی کال میکنیم، درست است؟ آره قیمت ها را که روان میکنین شما در از اینجا به طور مثال 100 و 200 این در کجا روان میشه این قیمت ها؟ با فانکشن مکسیمم. آیا مکسیمم میتونه دو قیمت ها را ذخیره کنه؟ آره نمیتونه. چی نوازه مکسیمم فانکشن؟ وریبل ها، اون وریبل ها را که ما داخل پرانتز معرفی میکنیم او را با کدام نوع یاد میکنه؟ very good parameters. با پرامیترها کدام نوع که پرامیتر هستند؟ فارمال پرامیترز. کوشش کنی اصطلاح را یاد بگیریم، درست است؟ این ما در اصل پرامیتر میگیم. خب پرامیتر کدام نوع پرامیتر است؟ فارمال پرامیتر. فارمال پرامیتر خود وریبل هایی که برای فانکشن مکسیمم قیمت ها را ذخیره میکنه و یا ایتو گفته میتونن که قیمت هایی که بالای از اون مکسیمم یک کار اجرا میکنه، عمل اجرا میکنه. بسیار آسان است، درست است؟ حالا ببینید ما چند پرامیتر کار داریم؟ دو وریبل ها را کار داریم، صحیح است؟ و کدام نوع باشن؟ اینتیجر. این را باید شما یاد داشته باشین. کدام نوع قیمت ها روان میکنین؟ اینتیجر هستن. بین این خوبی فلوت هم بوده میتونه، هیچ مشکلی نیست. اند ا خب در اینجا وریبل مهم نیست چی نام داشته باشه، مهم نیست اند ا ایکس وای زی هر چیز که بوده میتونه. اند بی، صحیح است؟ اند ا اند بی یاد داشته باشین. وقتی که ما دو وریبل به شکل عادی معرفی میکنیم میتونیم که اند ا کاما بی تو معرفی کنیم، درست است؟ یک دفعه این نشته شد. خب در اینجا باز فرق میکنه در پرامیتر. شما اند ا یک وریبل دکلیر میکنین با لزوم کاما با لزوم اند بی، سمیکولن چیزا نمیاد اینجا. این پرامیتر هستن، درست است؟ و این لوکل وریبل هستن یا گلوبال؟ یعنی این داخل اینمی یک مکسیمم فانکشن کار کرده میتون، خارج از این هم کار کرده میتون. خارج کار نمیکنن. تو سوای کار کوي. تو سوای آیا ما میتونیم از A و B بیرون از خارج از بادی مکسیمم فانکشن از این کار بگیریم؟ از A و B؟ نه. یک کدام نوع وریبل هستن؟ لوکال وریبل هستن. ببینید با نام سکوپ یک اصطلاح استفاده میشه، سکوپ آف وریبل، یعنی قابل دسترس. ما آیا به در هر بخش پروگرام با A و B دسترسی داریم؟ نه خیر. میبینیم وریبل میبینیم. اگر اینمی گلوبال هست خب ما میتونیم که در هر جا، گلوبال یعنی جهانی عمومی، در هر بخش پروگرام شما میتونید به دسترسی داشته باشین. خب حالا این صرف با خاطر چی هستن؟ داخل مکسیمم فانکشن هستن، صحیح؟ خب ما نمیتونیم. خب این خب یک چیزی بود، یک سوال بود که شما باید یاد داشته باشین. خب مکسیمم خود مکسیمم که است؟ مکسیمم خود فانکشن است، نه که وریبل. ببینید خب من یک مثال کار میکنم. اگر شما در لوپ بین، درست است؟ ما برش میگم این آی مساوی به یک، آی مساوی یک کوچک است از 10، آی پلس پلس یعنی انکریمنت. اگر ما سیاو تا نشته کنم برش میگم آی کدام مشکلی است؟ نه خیر. خب ایره نبینید، صرف اینه میره چک کنین خلاص. فکر کنین صرف لوپ است خلاص، صرف اینه میره ببینید شما، درست است؟ حالا آی که است؟ آی به خاطر کدام بخش معرفی شده؟ داخل فار لوپ. ای به این معنی که لوکال وریبل است. اگر ما بالای فار لوپ یک فانکشن معرفی کنم به نام سم، این فرق داره خواه؟ این هم یک وریبل است و این هم یک وریبل است. این رو میگیم گلوبال. خب تا کجا گلوبال است؟ داخل فانکشن از این کار گرفته میتونین. یعنی به این معنی که از سم شما داخل بادی مکسیمم فانکشن در هر جا که باشه، در داخل لوپ باشه، در این بادی باشه، بیرون از این بادی باشه، در داخل بادی مکسیمم فانکشن باشه، استفاده کرده میتونین. درست است؟ لیکن از آی که است وریبل آی شما نمیتونین که بیرون از بادی فالوپ از استفاده شود. به این معنی شما نشته کنین سی اوت سم کدام مشکلی نیست. اگر سم یک قیمت داشته باشه به طور مثال 9، این شما سیاوت کرده میتونین، مشکل نیست. اگر با جای سم، چرا که سم یک گلوبال وریبل است، درست؟ اگر گلوبال است به این معنی که در داخل یک بادی هم استفاده میشه، بیرون از این بادی هم استفاده کرده میتونین. خب تا با کجا؟ تا با بادی مکسیمم فانکشن. صحیح است؟ حالا ببینید اگر ما آی بیاریم با جای سم پرینت کنیم، آیا میتونیم
نمیتونیم، چرا که خود آی که است باز یک لوکل ویریبل است، این داخل بادی لوپ از استفاده کرده میتونین، نه که خارج بادی فعال. کلیر؟ این همی چیز بود که ما براتان گفتم که سکوپ آف ویریبل این لوکل و گلوبال ویریبل. خب حالا این همی قیمت ها را که ما راون کردیم 100 و 200. 100 میره وقتی که فانکشن کال میشه، 100 در ای ذخیره میشه و 200 هم در بی ذخیره میشه. حالا قیمت ها را به دست آورد فانکشن به نام مکسیمم. درست است؟ حالا من مای را مقایسه میکنم. درست است؟ f اگر قیمت a بزرگ است مساوی نه، اگر بزرگ بود ما بزرگ پیدا میکنیم، نه که مساوی را. اگر قیمت a بزرگ بود از b، از قیمت b، درست؟ باز چی کو؟ خب با شما میتونین که نشته کنین ریترن a را ریترن کو. کجا ریترن میشه؟ the main function جایی که فانکشن کال شده. خب اگر نه باز چی کو؟ ببینید اگر a بزرگ بود، قیمت a از b بزرگ بود، a را ریترن میکنه. اگر نه b را ریترن نمیکنه، شاید b بزرگ باشه. نه حالا خود نمیکنه. خب شاید اگر قیمت b بزرگ باشه باید ریترن شود. ما چی میگم قیمت ریترن کنه که بزرگ است. شاید a بوده میتونه، b هم بوده میتونه. حالا برای a خود نشته کردیم، پروگرام نشته کردیم. اگر a بزرگ از b بود a را ریترن کو، اگر نه b ریترن کو. چطور میگم برایش که b را باید ریترن کو؟ اگر نه الزف دو حالت داریم، یا خو f شد. نه f اگر a بزرگ از b بود a را ریترن میکنه، اگر نه b را ریترن کنه. خلاص چی کنیم؟ yes very good. else دو حالت داریم. شما هم درست میگن یک نوع کپتان درست است. اگر صرف a را ریترن میکنین، خب ما میگم که شاید b بزرگ باشه b را ریترن میکنیم. درست است؟ امکان داره. حالا ببینید قیمت دوم بزرگ است، نه که قیمت اول. باید b را هم ریترن کنه برای ما اگر مکسیمم است. ما نمیگیم که a را ریترن کنه صرف b را ریترن کنه، ما میگم که a و b را مقایسه کنه، هر قیمتی که بزرگ بود او را ریترن کنه. خلاص. آره برای a خب ما شرط مانده، اگر a بزرگ بود از b a را ریترن کو. صحیح است؟ خب چی خواهد شد اگر b بزرگ بود؟ else بارش میگم return b. اگر s نگیریم استاد نه همین f کار میکنه، باز خود b را ریترن نمیکنه. اگر بزرگ بود، اگر کوچک بود باز خود درست است a را ریترن میکنه. اگر a بزرگ بود، اگر b بزرگ بود دو حالت باز برایتان b را ریترن نمیکنه. هیچ چیز هم ریترن نمیشه. باز a خود نمیشه چرا که کوچک از b خواد بود. صحیح است؟ و b را نمیکنه چرا که شما پروگرام نشته نکردین برای از. استاد جان نمیتونم از لاجیکال اپراتور استفاده کنم. لاجیکال اپراتور خب میتونین. درست است؟ خب استفاده کنیم. اگر اگر ای تو خوب میه، اگر شما سه قیمت ها را مقایسه کنین باز از لاجیکال اپراتور کار بگیرید. چرا که a مقایسه میشه به b و a مقایسه میشه به c. a باید بزرگ از b باشه و باید از c هم بزرگ باشه. صحیح است؟ شما میتونید، مشکل نیست. فی الحال ما دو حالت داریم، یا a بزرگ است یا b بزرگ است. if and else دو حالت داریم. خب در این حالت پس چرا برگشت میده؟ چه فکر میکنه؟ a را برگشت میده b را؟ چرا که؟ a کوچک یعنی بادی f اکزیکیوت میشه از else اکزیکیوت میشه. بله چرا که شرط غلط میشه. است وقتی که شرط غلط شده f می بادی else اکزیکیوت میشه برای ما b را برگشت میده. درست است؟ حالا که برگشت داد ما چی کنیم؟ دیگه وریبل نگیریم. خوب نیست؟ بیان که بگیریم int max مساوی با مکسیمم. هر چیزی که برگشت داد مکسیمم ذخیره میشه. حالا برش میگم دینم اینجا که c out، ما برش میگم که max. یا اصلا با شو نمیگم نیجه در این فکشن شو.
خب دراصل ما شو میتونستیم اگر نام فانکشن چی می بود؟ شو شو می بود. حالا فانکشن ما چی کردیم؟ تغییر دادیم. پیشتر چیز بود شو بود نه؟ ولی ما تغییر دادیم مکسیموم. درست است؟ خب این مکس که است یک لوکال وریبل است که در داخل من فانکشن معرفی شده. کار از او چی است؟ صرف قیمتی که برگشت داده مکسیموم فانکشن برای از پس آمده ریترن شده او را ذخیره میکنه برای ما. خب ما میتونیم مستقیم نشته کنیم سی اوت. صحیح هیچ مشکل نیست. خوب است که مکسیموم ما جدا یک وریبل قیمتی که برگشت داده او را ذخیره کنیم و سی اوت کنیم. کمپایل اند رن. یعنی به چی برگشت داد؟ A یا B؟ B برگشت داد باشه. درست است؟ خب در اینجا این مثال که آمد بیان که یک دیگه مثال دی کار کنیم. یک بلتن فانکشن هم است که کاری از او بلتن فانکشن نه که یوزر دیفاین. بلتن فانکشن فانکشنی که پری دیفاین پیش از پیش در اینجا موجود است در سی پلس پلس با نام مکس. مکس خودش یک بلتن فانکشن است. کار از او چی است؟ این پروگرامی که شما نشته کردین از طریق مکس فانکشن هم اجرا کنه میتونه. ما چرا در این مثال داریم؟ خوب است که شما خودتان یک پروگرام بسازید نه که از بلتن فانکشن کار بگیرید. ما که را ساختیم حالا میتونیم که از مکس فانکشن هم کار بگیرید. ببینید خودش فانکشن جور شده. این بلتن فانکشن است. داخلم سمی کالن. یک کمی اگر شما فکر کنین خوب میفهمین باز. ببینید اما شکل که ما مکسیمم فانکشن ساختیم بادی داره او را کال میکنیم نه. ببینید چطور کال کنیم داخل از او قیمت ها را نوشته کنیم. آیا فرق بین از او و اینمی است؟ خب فرق است. خب وقتی که کال شده کدام فرقی داره؟ نه خیر. این تیار جور شده آماده است. این ما ساختیم. حالا فهمیده شد فانکشن تو کال میشه. سایز اف فانکشنی که شما کال میکنید سایز اف او بلتن فانکشن بود. او هم یک نوع در پشت سر اینمی در پروگرام ما که است پری دیفایند کد شده برای از او. صحیح است؟ خب تشریح برای ما نشان نمیده. صرف ما را کال میکنیم خلاص. ما مکسیمم خود مکس فانکشن داریم در اینجا. مکس برای ما میگه کدام پرامیترها را نوشته کو. پرامیتر با چی معنی؟ قیمت ها را برای ما روان کو. کار یعنی مکسیمم فانکشن چیست؟ دو قیمت ها را مقایسه میکنه، سه قیمت ها را مقایسه میکنه تا که بزرگ قیمت برایتان پیدا کنه. ما برش میگم مکس. مکس کدام قیمت ها را؟ A و B را. A کاما B خلاص. درست است؟ خودش اتومات چک میکنه کدامش کامل. اتومات چک میکنه. تیار پری دیفاین است. ما کال میکنیم خلاص. خب اگر اینمی را بیارین من فانکشن از استفاده کنین چرا که به دیگه فانکشن ما نیاز نداریم. حالا صرف مستقیم از این کار بگیرین. هیچ اینمی فانکشن نداشته باشین کدام مشکلی نیست. بیاین نشته میکنم سی اوت. سی اوت. ببینید اینمی فانکشن که کال میکنین ای بی قیمت ها روان میکنین شما. حالا خب ای بی قیمت نداره نه. ما برش میگم 100 کاما 200. درست است؟ ببینید وقتی که با مکسیمم فانکشن شما کار میکنین دو قیمت ها روان کردین و پس برتان چرا برگشت میده؟ قیمت بزرگه. مطمئن باشین برتان برگشت میده ریترن میکنه مکسیمم قیمت ها. حالا فهمیده شد که برگشت میده ما چی کردیم ورا؟ مستقیم سی اوت میکنیم خلاص. میدن یک وریبل ذخیره کنین. تو فکر کنین که امو فانکشنی است که شما ساختین. خوی بلتن فانکشن است. ببین نتیجه زو بیاد چی باشه؟ 200. برای ما 200 پس برگشته. خب پشت سر از چی میگذره؟ چی کدام کد هستن؟ ما نمیفهمیم ورا. نیازم نیست برای ازی که ما بفهمیم. اینمو تو شما خودتان فانکشن ها را میسازید. اگر اصلا بخوایم هر کوچک را پرنت کنیم 100 پرنت کنیم. نفهمیدم. بعد هر بزرگ رو پرنت میکنیم. خاص کوچک پرنت کنیم در باکس. حروف ها را میگین. خب این برای حروف ها نیست، این برای اعداد است. نه این استاد آل 200 پرنت میکنه. این میگه که 100 پرنت کنه. کمش پرنت کنه. ها اینطور است. ببین. آل مکسیمم اگر است زیاد فانکشن های دیگه ما داریم که چی کار میکنه؟ شاید کوچک پیدا کنه، شاید مساوی را پیدا کنه، شاید تا کا پیدا کنه، شاید جفت پیدا کنه، شاید بزرگ را صد پیدا کنه. یا خودتان میسازین. این مشکل دیدید
شاید برای یک فانکشن نباشه شما میسازید. This is why we should use or create or define user defined functions. ما پیشتر روز اول براتون گفتم شاید هر فانکشن کار خودتان شما که چیز خواسته باشین شاید او را اجرا نداره برای یک فانکشن نباشه. ما بخوایم مثال برای ما روشن نیست. اونجا میگیم ما فقط یک نام برش میتونیم که عرف نام بود نه مختلف است نام. از طریق علامه‌اش داریم میتونیم همون فانکشن برای خود ما ساختیم. This is called user defined programmer defined function. حالا هدف فانکشن ها رو فهمیدید؟ ببینید ما یک فانکشن داریم برای مکس یک لاین کد نشته میکنیم تمام کارا رو خودش اجرا میکنه. اگر نه بیشتر دیدین ما اف ایلس چند لاین کد کردیم. شما با مو شکل برای مین فانکشن د مین فانکشن که کال کنید یک فانکشن هم میسازین صرف کال میکنین خلاص. ای برای یوزر برای کلاینت تان میسازین فانکشن ها که کار از او آسان تر بسازه. Am I clear? Good. آیا شما خودتان از طریق یک فانکشن خودتان بسازین داخل از او ببینین داخل نمی فانکشن هم کد شده شاید اف ایلز استفاده شده باشه. شما یک فانکشن بسازین به نام مینیمم عدد کوچک پیدا کن. درست است؟ خب بیاین در داخل از او یک دیگه مثال کار میکنیم. خب این خود دو قیمت ها را مقایسه میکنن. درست؟ خب اگر شما خواسته باشین سه قیمت ها را چیز کنن مقایسه کنن باز چی؟ ببینیم اگر ما بیایم در داخل نمی مکس فانکشن چند پرامیتر از ما میخواهد؟ پرامیتر A کاما پرامیتر B دو قیمت ها را مقایسه میکنن. اگر سه قیمت ها باشه باز چی کنیم؟ آیا ما میتونیم که از مکس فانکشن کار بگیریم؟ بله. از یک مکس کار گرفته نمیتونیم. شکلی را تغییر میتیم. یا خودتان از اف ایلز کار بگیرین یا از مکسیمم چطور کار گرفته شود که بلتن فانکشن است. ببینید یک قیمت شد 100 یک شد 200 شاید یک شود 300 اسم شما قبول نمیکنه میگه قیمت ها زیاد شدن پرامیتر ها زیاد شدن تعداد پرامیتر. خود مکسیمم یک فانکشن سینگل فانکشن دو قیمت ها رو مقایسه میکنه. حالا چی کنیم؟ بیاین این رو خود نمیتونم. ما چی میگیم برش؟ ببینین یک مکس چند پرامیتر داره؟ 2. صحیح است؟ ما چی میگیم برش؟ داخل از او یک دیگه پرامیتر میگیریم. مکس یک دیگه فانکشن میگیریم داخل از او یک دیگه مکس میگیریم. ببینین کاما 400 و قوس بسته حل شد. ما چه کردیم؟ ببینید ما میگم نه که یک مکسیمم چند پرامیتر میگیره؟ 2. پرامیتر فانکشن مکسیمم اول پرامیتر کدام است؟ خود مکس است که داخل از دو تا قیمت هستند. یک پرامیتر شد. ببینید برای اینمی مکس یک پرامیتر است. خب داخل از او باز دو قیمت ها داره نه که اینمی مکس. خود اینمی مکس که است یک پرامیتر تا با کاما اینمی ببینید یک پرامیتر و دوم پرامیتر خود 400 است. اول چی میشه؟ اول اینمی مکسیمم دو قیمت ها را با یک دیگر مقایسه میکنه دایی هر کدامش که بزرگ بود او را مقایسه میکنه امرای اینمی قیمت. نفهمیدین؟ حال ما سی اوت میکنیم مشکل ما حل میشه. compile and run. درست است؟ اگر بیاین داخل از او یک قیمت نشته میکنیم که بزرگ از یم است و از یم است. حالا ببینید کدام مشکل نیست بازم برایتان قیمت بزرگ ریترن میکنم برگشت میده. مشکل حل شد. اینمی کار شما از طریق خودتان اجرا کنید. چطور میکنید؟ ما دو قیمت ها را برایتان مقایسه کردم از طریق f خود و جلوم اشاره کرد نصف جواب برایتان داده بود کدام بهتر استفاده کنیم. سه قیمت ها روان کنم با یوزر دیفاین فانکشن خودش مقایسه کنم برای ما قیمت بزرگ برگشت بده یا پرینت کنم برگشت نمیده. حالی نمیتونم این پارامتر بیرونی قیمت دیگر داده نمیتونم. کدام؟ چرا که دوزی قیمت میگیره پارامتر اینجا 400 داده می قیمت دیگر بود. ببینید این مکسیمم چند قیمت پورا شد دو پرامیتر درست است؟ این هم دو پرامیتر داره. یک پرامیتر خود مکسیمم فانکشن است یک باز کاما باز قیمت دوم.
ولی باز میتونیم سوزایی دیگه مکتبی بارا مدت میگیرین. خب شاید تو کار نشه، شما خودتان پروگرام نوشته کنید. درست است؟ شاید مینیمم شما مینیمم پیدا کنید. خوی را کار میکنین، بسیار خوب پروگرام جور میشه، اما کانسپت تان کلیر میشه بخیر. آیا ما اینجا فانکشن ها را ختم کنیم؟ نه، فانکشن ها را شروع میشه. امرای کلاس، ما کلاس آبجکت شروع میکنیم بخیر. درس آینده، روز آینده بخیر، روز شنبه ما بخیر فانکشن ها را از سر شروع میکنیم. آل فانکشن ها چرا خواندیم؟ یک فانکشن ها چرا که شما امو سنتکس، امو استرکچر، امو هدف فانکشن ها باید بفهمید. آل تعداد فانکشن ها که زیاد شد داخل کلاس می. بس کلاس آبجکت اورینتد است، آبجکت اورینتد شروع میکنیم بخیر و کلاس فکر کنین یک نقشه است. یک نقشه را که ساختیم از او ما زیاد باز فکر کنین نقشه برای خانه ساختین شما. از او یک نقشه زیاد خانه ها را شما ساخته میتوانید. درست است؟ خب آبجکت کلاس به معنی که خودتان یک دیتا تایپ میسازین، داخل از او فانکشن ها میان، یک دیتا تایپ است که دو وریبل ها میان. درست است؟ امو وریبل ها و فانکشن ها که داخل کلاس هستند از او ما برای یک آبجکت کار میگیریم. آبجکت یک لپتاپ بوده میتونه، یک شاگرد بوده میتونه، محصل بوده میتونه، یک استاد بوده میتونه، صحیح است؟ یک ماشین بوده میتونه، یک موتور بوده میتونه. درست است؟ نقشه برای هر چیز ما ساخته میتونه. دراینگ برای هر چیز ساخته میشه. از او بعد که ایمپلمنت میشه یک ریل ورلد انتیتی، یک آبجکت ساخته برای یک آبجکت ما هر چیزا را یعنی یک کلاس میسازیم. درست است؟ خب خوب است که شما پیش از او که ما هر چیزا خواندیم او را با دوستگی شما پرکتیس کنین. اگر سوال داشتین سوال میکنین، سوالتان میگیریم، بخیر جواب میدیم. با از او بخیر میریم به طرف کلاس and object. I think it's enough for today.